گفتگویی داشتم با حجت الاسلام و المسلمین شیخ محمد هدایتی، مدیر شبکه ماهواره سلام از میشیگان آمریکا، و از ایشان پرسیدم عملکرد نظام ولایت فقیه در تشدید کنترل و نظارت و سانسور هیئت‌های مذهبی چه نتایجی را برخواهد داشت؟ با عرض سلام و ادب خدمت شما و بینندگان عزیز، سیاست نظارت کنترل بر همه نهادهای یک جامعه، فارغ از اینکه این نهاد سیاسی باشه، اجتماعی، اقتصادی، از طرف حاکمیت یک پیامدهای منفی قطعاً به دنبال خواهد داشت. ممکنه برخی فوایدی داشته باشه که البته مرتبط با منافع حاکمیت هست، ولی با توجه به منافع ملی قطعاً و به یقین پیامدهای بسیار منفی در دراز مدت به ویژه خواهد داشت. از جمله نظارت کنترل شدید بر نهادهای مذهبی و هیئت‌ها همچنین هست، به ویژه اینکه هیئت‌های مذهبی با ایمان و باورهای مردم، با گرایش‌ها و بینش‌های مختلف مرتبط هست و سر کار دارند و نمی‌توانند این هیئت‌ها یک سیاست خاصی رو به ویژه مرتبط با حاکمیت که سیاست ویژه ای رو دنبال می کنند و همه چیز رو برای خود می خواهند و همه چیز رو در راستای منافع سیاسی خودشون می خوان، قطعا واکنش منفی خواهد داشت از طرف توده مردم، همچنان که ما می بینیم تا به امروز هم داشته. لذا اولین پیامد منفی این نظارت های شدید این هست که یک نوع روی گردانی از دین از سوی مردم خواهد بود، از سوی لااقل عده قابل توجهی از مردم که نوعی دین زدگی و دین گریزی در اونها پدیدار خواهد شد. و نکته دوم این که مجالس به مرور، مجالس مذهبی اصیل که در واقع میخواهند اون پیام‌های اصیل مذهبی رو به ویژه در محرم و صفر پیام حضرت سید الشهدا علیه السلام رو دنبال کنند، نتوانند به خوبی و به روشنی و به آزادی و با آزادی در واقع اون رسالت خودشون رو انجام بدن. و آیا نظام ایران در عمل قادر خواهد بود با چنین منشورهایی هیئت‌های مذهبی را تبدیل به پایگاه ترویج و تبلیغ سیاست‌های خود نماید؟ بفرمایید. اینکه حاکمیت آیا توانمندی داره که هیئت‌های مذهبی رو در کنترل خودش در بیاره و به نوعی اونها رو تبدیل به پایگاه‌های تبلیغ برای سیاست‌های خودش کنه، ممکنه در کوتاه مدت دستاوردهایی برای خودش داشته باشه، ولی به یقین در دراز مدت، همچون که در سال‌های گذشته ما شاهد اون بودیم، مجالس مذهبی مستقل پر رونق‌تر، پر شورتر و اون حال و هوای واقعی یک مجلس مذهبی که دور از همه سیاست‌های مزورانه و حیله‌گرانه هست رو داشته و اقبال عمومی به اون گونه مجالس، مجالس مستقل، طبیعتاً بیشتر هست. اینجا این نکته رو من باید عرض کنم که خیلی جای بسیار بسیار تعجب و شگفتی هست. حاکمیت که هزینه نامحدود میکنه برای مجالس حکومتی و در واقع دستش باز هست برای هزینه کردن و انواع وعاظ و سلاطین و مداحان حکومتی و درباری داره به وفور و مجالس متعدد هم برپا میکنه، این سوال پیش روی همه اذهان آزاده و افکار و اندیشه های سالم هست که چرا حاکمیت همچنان در پی گسترش این سلطه ظالمانه خودش بر همه هیئت ها هست، با
پاسخی که من بهش رسیدم این که حاکمیت از تمام امکانات ریز و درشت در سمت و سو و در جهت کسب منافع خودش و در یک کلمه در جهت کسب مشروعیت، که بنده اون رو گدائی مشروعیت اسمش رو میگذارم، چون در همه زمینه ها مقبولیت و مشروعیتش رو حاکمیت از دست داده، به ناچار به این سمت و سو حرکت میکنه و پایگاه های خب یعنی در واقع هیئت های مذهبی که یک افراد مشخص و معلوم دارن شرکت میکنن چگونه وارد بشه در توده های مردم، عموم مردم، این که هیئت های مستقل رو بتونه به زیر سلطه خودش بکشه، که باور بنده این هست که در دراز مدت موفق نخواهد بود، همچنان که در گذشته هم موفق نبوده و بیشتر آبروی خودش رو خواهد برد و هزینه خواهد کرد برای آنچه که دستاورد مهمی براش نخواهد داشت.